اکسل که هم فراد فانکشن ها را خوانده بودیم، فرمولا را، سم و پرودکت و اوریج و مینیمم مکسیمم. به خاطر کالکولیشن ما مختلف فرمولا را خوانده بودیم. اینجا هم ما فرمولا داریم، در ریپورت، در فرم، در کیوری، در تیبل، در یا کلش ما میتونیم که فرمولا استفاده کنیم. خب میریم اول در فرم میخوانیم. مثلا ما یک فرم داریم به نام استودنت. این یک فرم است. در اینجا ما میخوایم که این فیس کتی این رجستریشن فیس اینجا توتالش بکشیم تا که 1000 شاگرد بر ما جدا جدا معلوم کنم. مثلا اینی ولی هستن، فیسشان 500 است و رجستریشن فیسش 100 است. ما میخوایم توتالش نشان بده. باز وقتی که نکست کلیک میکنیم ریکارد دوم توتال از اون نشان بده. به همین ترتیب میریم کجا؟ این فرم ویو است. ما شما کجا میریم؟ دیزاین. به خاطر که در دیزاین تغییرات بیاریم در دیزاین ویو میریم. در دیزاین ویو اومده من این رو یک کمی کلان میکنیم پایین. به خاطر فرمول همیشه از تکست باکس استفاده میکنیم. وقتی که فرمول نوشته میکنین باید از چی استفاده شود؟ از تکست باکس استفاده شود. تکست باکس کلیک میکنیم. این هر جایی که جور میکنیم اونجا توتال میکشه. مثلا من اینجا جور میکنم، من کلیک میکنم که تکست باکس لیبل هم میاد. لیبل به خاطر چی بود که این تکست باکس برات معرفی کنه که این تکست باکس چی است، به خاطر چی استفاده میشه. اینا ما در اینجا نوشته میکنیم مثلا توتال، که ما در تکست باکس باز چی رو میکشیم؟ توتال. دی لیبل که هر چی نوشته کنین این سر فرمول تاثیر نمیکنه. یعنی فرمول نیست، فقط لیبل به خاطر معرفی این تکست باکس است که برات نشان بده که چی است. فرمول راست هم در تکست باکس نوشته میشه. یعنی ما فرمول نوشته میکنیم به خاطر جمع. کدام فرمول ما استفاده میکنیم؟ سم. ما راست هم جمع هم نوشته کده میتونیم. مثلا نوشته میکنیم مساوی جمع میکنیم. کدام چیزا رو جمع میکنیم؟ نامایش نوشته میکنیم. نامی از چی است؟ فی. نامی از چی است؟ رجستریشن دیت. نامایش هم در داخل نوشته میشه. اگر نوشته نمی بود باز مثلا اینی هستن. اگر میخوای که نامشان معلوم کنی باش که مثلا خودم میگم نامشان معلوم کنی، رایت کلیک پراپرتیز. در پراپرتیز که اینجا نامش نوشته است. چی است نامش؟ رجستریشن فیس. نامی از چی است؟ رجستریشن. یا در فرمت که بیای اینجا هم نامشان نوشته میشه. نمیشه. چی است؟ جی دیت. نامی از چی است؟ فی. نامش اینجا ما چیز کنیم. خب فعلا این ناماست همی استفاده میکنیم. اینو مساوی نوشته میکنیم که فی را جمع کو کته چیز که سپلینگش باشه اون رو نوشته میکنیم. انتر کو. حالا اینجا بیاد فرم یو بی چک توتال علی را کشید، ولی را کشید که 500 جمع 100 600. وقتی که نکست کلیک میکنیم هزی چند است؟ 700 300 چند میشه؟ 1000. همین قسم از هر یکشون فرمول توتالش میکشه. نور خلا یکی. فهمیدین؟ باز میم در دیزاین ویو اونمو فرمول ضرب و تقسیم کلش استفاده میکنیم. مثلا اگه من اینجا ضرب نوشته کنیم این دو تا را ضرب میکنه، تقسیم نوشته کنی یک سر دیگه تقسیم میکنه، منفی نوشته کنی منفی میشه. یعنی باز ضرب نوشته کنیم که ضرب شد. حالا اینجا بیا در فرم ویو 500 ضرب 100 50000 میشه. نیکس میکنی از دیگه چند میشه؟ 21000. این 1000 میشه. دیگه میتونی که از هر فرمولی استفاده کنی. با خاطر دیت ان تایم ما شما فرمول داشتیم اگه یادتان باشه. اگه ما میخوایم که دیت ان تایم هر دویش یک جای بیان کدام فرمول استفاده میکردیم در اکسل یادتان است؟ مساوی چی رو نوشته میکردیم؟ نه که تاریخ دیت ان تایم هر دویش نشون بده. کمی کلانش میکنیم که نمیشه. اگر خرد باشه شاید نشان نتاسه. چرا ایتو نشان میده؟ به خاطر که تکست باکس خرد هستند. اکسل هم همیتو بود. یعنی رو کلان میکنم. حالا اینجا بیم فرمی رو کنم. سایکو دیت ان تایم هر دویش نوشته است که تاریخ چند است؟ 13 ماه 9 2017. تایم چند است؟ 6 بجه و 10 دقیقه. این خودش اتومات چنج شده میره چون نو فرمول نو هستن. نو فرمول همیشه تاریخ آپدیت اینجا که هر تاریخ باشه در کامپیوتر تان این تاریخ که هر چند باشه مطابق با ازو چنج میشه. ولی حالا چند است؟ 11 نه؟ دقیقه اینجا چند است؟ اینجا است اینجا 11. چرا چنج نمیشه؟ چرا که اینجا ما در فرم تغییرات نآوردیم. وقتی که در فرم تغییر یا مثلا رکورد نو یا هیچ نشه F5 بزنیم. ریفرش F5 بزنیم. خودشون چنج میشه. حالا چند شد؟ 11 شد. یا حالا ما این رو کلوز کنیم پس وازش کنیم. مثلا این رو کلوز کنیم پس واز میکنیم. حالا تایمشون چند ثانیه شده؟
29 باز کلوز میکنیم باز میکنیم. حالا چند است؟ 35 مثلا next previous میکنی چند شد حالا؟ 39. در فرم که تغییرات میاد دوز تایم دیت خودش چینج میشه که فرمول ما چی باشه؟ نو باشه. بعد از او برای دیت این تایم و دی و رو ایر و مانت و سکند میلی سکند برای از هم ما فرمول داشتیم یادتون هستن کلش میتونیم. ما یک شبرت نوشته میکنیم دیگه هاشم باست نوشته کنیم. مثلا ما تنها روزم میخوایم که در این تکس باکس باشه تنها دی که امروز 13 تاریخ است تنها روزا برام نشون بده مساوی چی رو نوشته میکنیم؟ نو باز در قوس چی رو نوشته میکنیم؟ جوری بود نه؟ نه چی بود؟ نو دی بود فکر دی دی یا تنها دیز تنها دید خواهی تنها دید شد تنها تایم نشان میده و روز دیتا مساوی نو دی مساوی اول باید نوشته شد مثلا ما تنها من تا میخوایم باز چی رو نوشته میکنیم؟ قوس باز نه که من ته نو میخوایم. حالا بیا کدام ماست؟ نه امی قسم سال روز تنها تایم دیت کلش هم میتونی فرمول تا استفاده کنی. دیگه این فرمولا هستن که ما میتونیم در اکسس استفاده کنیم. این فرمولا رو ما در کجا استفاده کنیم فعلا؟ در فرم. میتونیم در ریپورت هم استفاده کنیم. مثلا راپور میخواین رسیو میکنیم یک این تیبل ما دارم به نام استودنت. در اینجا در آخرش اگه بیایم شاید دیروز ما و شما خواندیم نه که یک تیبل خود رو جور کنیم کدام تیبل کم ریکارد داره از این فی یک راپور جور میکنیم تیبل فی create from fee گروپینگ نام میکنیم اسندینگ دیسندینگ کلی چیزا رو میخوام اینجا ما میخوایم توتال چه بکشیم مثلا در اینی بالوی دیت اینجا ما میخوایم که جمع شود تا که در راپور بر ما نشان بده که فیس ازی 500 است رجیستریشن فیس 600 است مجموعشان 600 میشه. باز میم در دیزاین ازی مثل که در او روز خواندیم که فرم هم ریپورت هم دیزاین داره هم ریپورت ویو داره هم پرینت ویو داره. در دیزاینش میگیم فعلا این دیزاینش آمد دیزاینش همون تو هست مثل فرم واره دیزاینش همون تو هست. اینجا ما در پیج هیدر لیبل ها داریم و در دیتیلزشون تکست باکس ها داریم. فرمول ما میخسم جور میکنیم مثلا ما اینجا توتال میخوایم اول کلیک کمی کلان کنیم یا این طرف بیاریم که کمی جای پیدا شود یعنی دو تا را کلیک میکنیم یک کمی خورد میکنیم و یا را یک کمی طرف انتخاب میکنیم. حالا یک تکست باکس میگیریم در اینجا یک کنترلز کجا شد خب یک تکست باکس میگیریم میره کپی میکنیم پیست میکنیم لیبلش هم میگیریم لیبلش باید بالا باشه تکست باکسش باید پایین باشه اینجا شد این رو چنج میکنیم مثلا در این نوشته میکنیم که توتال و در اینجا فرمول نوشته مساوی به خاطر جمع باز مقسم نام ازی رو نوشته میکنی که نام ازی مثل که در فرم بود دیگه هیچ فرق نداره فقط لیبل رو پلیس میکنی لیبل اینجا باید بیاد و تکست باکسش باید در دیتیلز بیاد. حالا اینجا نوشته میکنیم که فیس جمع آر ای جی فیس خلاص. حالا اینجا بیاد پرینت پریویو ببین چک توتال چند میشه ازی 600 ازی 500 بود 100 بود 600 500 300 800 امی قسم توتال کنش میاد. اگر توتال در آخر میخواستیم مثلا در اینجا میخوایم توتال مجموعاً بیا که مجموعاً توتال چند است یا فیسش چند است باز ایرا خو روز خواندیم نه
در دیزاین میم فرمول در کجا استفاده میکنیم؟ در فوتر، در پیج فوتر اینجا فرمول نوشته میکنیم. مثلا اینجا که این فرمولا نوشته است که پیج نشون میده، اینی را کمی خود کنیم، اینی را کمی اینجا یک تکست باکس میگیریم، مساوی میگم چی را برام جمع کن؟ سم از چی؟ از فیس. تنها از فیس برام توتال نشان بده که چند میشه. حالا اینجا بیاد پرینت پریویو کلیک کن. سم چی را برام نشان بده؟ مساوی داخل میگم آمده. سشت. توتال باید میکشم. مثل که در فرم خواندیم هم میشه. این در راپور شد، در فرم هم شد، در ریپورت هم شد، در کیوری هم ما میتونیم. مثلا ما اینی تیبل فی داریم، ما میخوایم که از این توتال چه بکشیم، در کیوری هم میتونیم. در کیوری که میخوایم مثلا اینی کیوری هستن، باید در دیزاینش بیاین، دیزاین ویو. در اینجا در آخر میایم، اینجا که فیلد خلاص شوه، این آخری فیلد کدامش است؟ جدید. مثلا ما پالوی از اینجا میخوایم که توتال بکشیم. توتال چی را؟ باز می رجیستریشن فی را کد فیس. این دفعه اینجا فرمول نوشته میکنه. اون قسم فرمولا که ما در فرم نوشته میکردیم، اون قسم که در راپور در ریپورت نوشته میکردیم، همین قسم در کیوری هم نوشته میشه. یعنی مساوی نوشته میکنیم، میگم فیس جمع کو کد چی؟ نام از چی است؟ رجیستریشن فی. REG فی. اینجا که هر نامش باشه همین نام نوشته میکنیم. پایینش نه بالاش. انتر میزنیم. وقتی که انتر بزنید اینجا که چی هم اضافه میشه؟ سکت اکسپرشن 1 اکسپرشن فرمولا رو میگه. حالا که اینجا بیاید در دیتا شیت، حالا سکت توتال شما داشته باشه. این توتال از چند میشه؟ 700 جمع 300 1000 از دیگه شما 1000. باز اگر می‌خواست تایتلش چنج کنی هم میتونی. مثلا این تایتلش چنج میکنیم، باز میایم اینجا در دیزاین ویو تایتلش چنج میکنیم. اینجا نوشته میکنیم که تو حالا در دیتا شیت ویو کلیک کنید، حالا این توتال نوشته است، در فرمول تغییرات نمیاد. حالا میتونیم که از این راپور جور کنیم. بیشتر که ما جور کردیم از تیبل جور کردیم، بعد از او در ریپورت برش فرمول دادیم. ما میتونیم که در کیوری فرمول بتیم، بعد از او ما از این راپور جور کنیم. مثلا یعنی کیوری به نام چی هستن؟ فی نو. از این ما میخوایم یک راپور جور کنیم. این ریپورت ویزر از کیوری از این چیز جور میکنیم، کلش اد میکنیم. در ما فرمول دادیم به نام توتال نه. حالا که کلیک کنید، یک راپور جور کنید، این توتال تغییر کردشون است. این به خاطر نشان نمیده که چی است؟ خورده است. باید کلان شویم. اینجا میایم در دیزاین ویو، یا را کمی کلان میکنیم، یا را کمی خرد میکنیم و یا را این طرف انتقال میدیم. این را کلان کنیم تا که معلوم شد. حالا اینجا در پرینت پریویو تک توتال چند میشه؟ 500 300 1000 از کلگی هم میکشه. میتونی که در کیوری فرمول استفاده کنی، بعد از اون از کیوری چی جور کنی؟ ریپورت جور کنی تا که توتالشون بکشه. این شد فانکشن ها. اگر میخواستیم که فانکشن استفاده کنیم